خب اگر کسی هم بدنفسی کرده است یا گرفته است از پول ملت نگرفته است، از جیب ملت، از بودجه ملت نگرفته است. با خصوص حزب و حرکات اپوزیسیونی چه رهبریت گذشته است چه امروزش بیارن اثبات کنن که از جیب مردم، از پول مردم، از پول بودجه حتی یک دیرم هم گرفته باشه. اثبات کردن نمیتونن. اما ما صدها دلیل داریم که این جنابان بی نفس و متواضع و نفس شکسته چقدر پول ملت رو دزدیدن، در خارج بردن، دارن خزینه میکنن، پنهان میکنن. همین یک شرکتی که از پول از راه بین شمال و جنوب تاجیکستان پول جمع میکند، همین کافی هست که همین رو به مردم تمام تاریخش رو بازگو کنیم. چگونه پیدا شده است، از کی هست و چگونه یک شرطنامه غیریقانونی در پارلمان قبول شد. این شرکتی که تأسیس شده است مال شخصی یکی از رهبران کشور هست و مردم را فریب دادند. در اون وقتا که این سازشنامه بین حکومت و این شرکتی IRS امضا میشد، کاملا قانونگذاری کشور پامال شده بود. جلسه‌ای که در آن این سازشنامه به اصطلاح راتیفیکاسیون شد، تایید شد، یک جلسه پنهانی بود، مخفی برگزار بین حکومت تاجیکستان و یک شرکت خارجی درباره مدیریت راه دوشنبه-چاноқ. سازشنامه باید که به تصویب برسد. یادم هست که رئیس جلسه سیدالله خیراللهیف خیلی با شدت سروزیر عاقلوف اونجا حضور داشتن با همه وزیرها، خیلی حتی ما را متهم کردن که ما به فتنه گری راه میدهیم. بین ما و رئیس مجلس خیلی در اون جلسه حتی کار به حدی رسید که مانده بود که ما دست به گریبان شویم. گفتم باید ملت بداند که راهش رو به یک شرکت داده ایستادن. انصافا من نمیدونستم که شرکت مال رهبریت کشور مال شخصیشون است، چون در اونجا یک جنایت دیگری که صادر شد این بود که در جایی که باید امضای طرف حکومت تاجیکستان بود، ولی در جایی که باید امضای طرف مسئولین شرکت میگذاشتن خالی بود، هیچ امضایی نبود و بردارن ثبت‌های اون جلسه رو. اگر میخوان بگن که کبیری دروغ میگه، تهمت میکند، ثبت‌ها هست، حتما بردارن فورا اون جلسه رو به مردم نشان بدهند و اثبات کنن که من دروغ میگم اگر دلیل داره. ولی حالا تا اون وقتی که این کار رو نمیکنن، حرف من همچون حقیقت باقی میموند.